حکومت تاجیکستان مسئولان وزارت مالیه را وظیفه‌دار کرده است که در سال 2025 قرضی با امتیاز خارجی بیشتر پیدا کنند. سببش این است که از سال آینده جمهوری باید پول اوراق گرانبها و یورابوندها و بخشی از قرضهای اکسیم بانک چین را برگرداند. یعنی اگر تاجیکستان هر سال برای بازگردانیدن قرض خارجی و بهره‌های آنها زیاده از 200 میلیون دلار خرج داشت، این رقم تا 2 سال آینده تقریباً به نیم میلیارد دلار میرسد. همکار ما این موضوع را پیگیری کرده است و کیومرث عطا اینجا در استودیو با ماست. کیومرث، قرض گرفتن و دادن در میان کشورها یک چیزی معمولی و ضروری برای اقتصاد است، اما چرا حالا مسئله قرض برای تاجیکستان مهمتر شده است؟ سلام، من اینجا مسئله پیدا کردن همان تقریبا نیم میلیارد دلاری است که شما در اول اشاره کردید و حکومت باید از حساب بودجه جدا کرده و برگرداند. یعنی فرصتی بازگرداندن بعضی از قرض‌ها فرا می‌رسد و خرج هم سال تا سال بزرگتر خواهد شد. تاریخ کوتاه قرض‌ها این است که تاجیکستان در سال 2017 هم برای بنیاد نیروگاه برق آبی راغون به نیم میلیارد دلار اوراق گرانبهای دولتی و یا یورابوند فروخت به مهلت 10 سال و با بهره سالانه بیش از 7%. مقامات این پول را باید در 3 سال آینده تا سال 2027 برگردانند. بر اساس استراتژی اداره قرض دولتی تاجیکستان که رادیو آزادی نسخش را همین روز 14 مارس دید، وظیفه اولین درجه وزارت مالیه این است که برای بازپس دادن پول یورابوند مبلغ یابد. روزنامه‌نگار عبدالله اشرف که موضوع فروش یورابوندها را از اول هم پیگیری کرده است، در صحبت با ما گفت که 7% بهره سالانه گران است و از اول احتمال می‌رفت که بازگرداندن پول یورابوندها سرباری بودجه تاجیکستان را زیاد می‌کند. همون زمان اگر به یاد داشته باشید متخصصان توصیه می‌دادند که کشور باید قرض‌های با امتیاز گیرد که بهره آن نه بیشتر از 2% باشد، چون در برگرداندن صدها میلیون دلار دشواری می‌کشد. ولی اینجا تنها پول یورابوندها نیست که مسئولیت تاجیکستان را برای پرداختن قرض خارجی زیاد کرده است. سال 2025 دوره با امتیاز قرض‌های اکسیم بانک چین نیز به انجام می‌رسد. اکسیم بانک این قرض دهنده کلانترین به تاجیکستان است و دوشنبه از این بانک چینی تقریباً 1 میلیارد دلار قرض دارد. کیومرث، اهمیت این مسئله و یا مثلا ضرر این قرض‌ها برای مردم عادی تاجیکستان چی است؟ بله، این مسئله یا که این نکته رو هم ما با اقتصاددان‌ها در میان گذاشتیم. شارح اقتصادی نور سفروف میگوید که گرفتن قرض از کشورهای خارجی یا سازمان‌های مالی جهانی یک تجربه معمول است، اما قرض تاجیکستان باید به همون اندازه باشد که بودجه گرفتاری سرباری زیاد نشود. به قول او بودجه نه تنها از حساب پرداخت قرض‌های خارجی بلکه از حساب طرح‌های دیگر دولتی نیز زیر فشار میماند. در حالت پیش آمدن چنین وضعیت قبل از همه بخش‌های اجتماعی از جمله معارف ضرر می‌بینند. برای مثال سرمایه گذاری برای بنیاد مکتب و خرید کتاب و تحصیل کمتر می شود که این بر ضرر آینده تاجیکستان است. دیگر نگرانی و تشویش این است که قرض‌های زیاد و کمک‌های بی بازگشت تاجیکستان را وابسته کشور و سازمان‌ها می‌کنند و ممکن است که مانع رشد اقتصادی و یا حتی مفلسی خود تاجیکستان هم شود. تشکر. همکارم کیومرث عطا درباره قرض خارجی تاجیکستان صحبت میکرد که برای بازگردانیدن آنها تا 2 سال دیگر به حکومت تقریباً نیم میلیارد دلاری دیگر ضرر می شود.